اینو بهش میگن نفقة الارحام. نفقه زوجه مطلقا واجبه، حتی اگه زوج فقیر باشه و زوجه غنی باشه. زوجه پول داره و زوج فقیره، نفقه زوجه گردن زوجه. اگرم نداره حرج براش نیست، ضرری نیست براش، حتی باید قرض کنه، یعنی واجب قرض کنه و نفقه زوجه رو بده. اما نفقه ارحام یعنی عمودین، پدر و مادر، پدر و مادر پدر، پدر و مادر مادر، همجوری بره بالا، اولاد، اولاد اولاد، چه پسر چه دختر فرق نمیکنه. این در صورتی که اون فقیر باشه و نداره و این نفقه ارحام بهش میگن، و این فرزند داره، یعنی غنی داره، میتونه، واجبه.